عرض سلام و ادب دارم به محضر همه مخاطبانم، مخصوصا مخاطبان جوان که بناس من 8-9 دقیقه سخنی خطاب به اونها گفته باشم. اگر بنابراین باشه که واقعا بخوام این 8-9 دقیقه رو رعایت کنم، طبعا خیلی چیزها رو نباید گفت چون فرصت نیست، اما 5 تا نکته رو نمیتونم از گفتنش بگذرم، بنابراین این چند دقیقه رو اختصاص میدم به همین 5 تا نکته. و تذکر این 5 تا نکته رو نه حاصل خوانده های خودم میدونم، بلکه حاصل تجارب زیسته خودم هم میدونم. یعنی در واقع شکست هایی که خودم داشتم به من یاد داده که باید این نکات رو فراموش نمی کردم و اگر فراموش نمی کردم اون شکست ها پیش نمی آمد. اول نکته از این 5 نکته اینه که جوانان باید توجه کنند که وقتشون تفاوت کیفی داره با وقت بزرگترها و میان سالان و پیران، چه برسه به کهن سالان و فرتوتان. به زبان ساده تر به لحاظ ریاضی فاصله بین 20 سالگی تا 21 سالگی 1 ساله و فاصله بین 50 سالگی تا 51 سالگی هم 1 ساله. به لحاظ ریاضی واقعا 51 منهای 50 مساوی با 21 منهای 20. ولی اگر کسی به سن من برسه میدونه که هر 1 هفته از فاصله بین 20 تا 21 سالگی ارزش 1 سال در فاصله مثلا بین 50 تا 51 سالگی رو داره. ارزش وقت به کمیت وقت نیست، به کیفیت وقته. و چون ما در نوجوانی و جوانی هم قوای جسمانیمون و هم قوای ذهنی و هم قوای روانیمون در اوجند، بنابراین تفاوت کیفی پیدا میکنه وقت ما با وقتی که میان سال شده ایم یا مثلا رو به پیری رفتیم. وقتی که کسی در سن من باشه و مقایسه بکنه قدرت یادگیری خودش رو، قدرت یاد سپاری خودش رو، قدرت یادآوری خودش رو، سرعت انتقال خودش رو، قدرت استدلالگری خودش رو و همه توانایی های ذهنی دیگر و حتی توانایی های جسمانی و حتی توانایی های روانیش رو میفهمه که این تفاوت کیفی است که نه محل انکار میتونه باشه و نه هرچی در حقش بگیم مبالغه کرده. بنابراین اول نکته اینه که این تفاوت کیفی باید یک جوان رو به این نکته برسونه که الان در برهه‌ای از زندگیشه که باید بیشترین استفاده رو از وقت خودش بکنه. هر گونه استفاده نکردن پشیمانی هایی به تمام معنا سوزاننده بعدا خواهد داشت. این نکته اول. نکته دوم که میخوام عرض بکنم اینه که جوانان باید از تجارب گذشتگان خیلی استفاده کنن. این گذشتگان از پدر و مادر خود شخص شروع میشن تا میرسن به همه سنت های فرهنگی بشریت به طور کلی و به صورت خاص در سنت های فرهنگی جامعه خود اون جوان، جامعه‌ای که جوان شهروند اون جامعه است. این که ما گمان بکنیم جهان با به دنیا آمدن ما آغاز شده و پیشینیان ما هیچ سخنی برای گفتن نداشتند، این کمال خامی است و کمال نادانی است. ما فرقمون با سایر حیوانات اینه که از صفر شروع نمی‌کنیم. وقتی به دنیا میایم در مدت زمان بسیار اندکی بخش عظیمی از تجاربی رو که طی صدها هزار سال بشر ذره ذره و مثقال مثقال و اپسیلون اپسیلون به دست آورده رو ما در طی چند سال یک جا دریافت می‌کنیم.
این دریافت کردن نباید در حد خواندن و نوشتن و در حد محاسبه، حساب و هندسه منحصر بمونه. ما باید از همه تجارب گذشتگانمون استفاده کنیم، بی‌اعتنایی به گذشتگان که از بی‌اعتنایی به پدر و مادر میتونه شروع بشه تا بره به تمام سنت‌های دیگر ما، فقط زیانش عائد خود ما میشه، فقط دودش تو چشم خود ما میره. این البته به این معنا نیست که ما باید مقلد گذشتگان باشیم. هر گونه تقلید، هر گونه تعبد، هر گونه القا پذیری، هر گونه تلقین پذیری، هر گونه تبعیت از افکار عمومی، هر گونه همرنگی با جماعت، همه اینها مردوده. اما در این حال هیچ کدام از اینها، این مردودیت ها و ممنوعیت ها ما رو نباید باز بدارن از این که از دستاورد های گذشتگان استفاده کنیم. در واقع رویکرد نقادانه به دستاورد های گذشتگان، این رویکرد نقادانه دو تا چیز رو نفی میکنه، یکی پشتکرد به گذشتگان و یکی رویکرد تسلیموار به گذشتگان. ما باید نه پشتکرد داشته باشیم به گذشتگان، بلکه رویکرد داشته باشیم، و نه رویکردمون رویکرد از سر تسلیم و وادادگی باشیم، یه رویکرد نقادانه. این گذشتگان همونطور که گفتم همه نوع بشر رو شامل میشه، نه فقط گذشتگان جامعه خود من رو، و از این لحاظ یک نوع گشودگی نسبت به میراث فرهنگی بشر، این فقط و فقط برای من گشود ذهن سودآور خواهد بود. هیچ زیانی من نمی کنم از اینکه همه ی حرفای گذشتگان رو بشنوم. این هم نکته دومه. نکته سوم اینه که خب هر جوانی و اساساً هر انسانی به جهات مختلفی که الان من وقتشو ندارم بیان کنم، باید در یک رشته یا علمی یا فنی و یا هنری متخصص بشه تا بتونه به اقتضای تخصصی که در این رشته علمی یا فنی یا هنری داره بتونه شغل حرفه‌ای رو متصدی و متکفل بشه و بتونه به خوبی از عهده اون شغل حرفه‌ای که به عهده گرفته بر بیاد. این شکی نداره. پس هر کدام از ما باید حتما در یک رشته یا علمی یا فنی و یا هنری باید متخصص باشیم. اما فارغ از اون رشتمون دیگه هر کداممون در هر علم و فن و هنری متخصص باشیم، هممون در سه چیز دیگه باید لااقل به صورت یک آماتور قوی دانش داشته باشیم. یعنی من اگر یک بافنده قالی باشم به اقتضای شغل حرفم، و شما فرض کنید که یک کارگردان سینما باشید باز به اقتضای شغل حرفتون، و کسی دیگری مهندس باشه یا پزشک باشه باز به اقتضای شغل حرفش، و دیگری کشاورز باشه یا تکنسیان باشه، همه اینها به اقتضای شغل حرفشون باید در یک علم یا فن یا هنر متخصص باشن. اما همشون مشترکن اگر بخواهن زندگی آرمانی داشته باشن، باید در سه حوزه چیزهایی بدانن، و این حوزه که ادبیات جهانیه به طور کلی، مخصوصاً در ادبیات جهانی به نظرم شعر و رمان و البته سایر شاخه‌های ادبی در رتبه‌های بعد، مثل در ساحت نمایشنامه، در ساحت سناریوهای فیلم‌ها، به طور کلی ادبیات جهانی، که فقط من در ادبیات جهانی یک انسانشناسی عمیق رو میتونم سراغ بگیرم و بیابم. و ما از انسان شناسی و خودشناسی هیچ گونه گریزی و گزیری نداریم. غیر از ادبیات که همه ژانرهای ادبی رو شامل میشه، ولی بیشترین تاکید رو من بر رمان و شعر میکنم، یه بخشهایی از فلسفه هم بخشهایی است که همه باید بدانند، ولو به صورت آماتوری، اما آماتور قوی، وگرنه کمیت زندگیشون دیر یا زود جای لنگ خواهد شد. این شاخه های فلسفه دانستن به این معنی نیست که ما متخصص فلسفه بشیم، اصلا و ابدا. متخصص فلسفه شدن برای کسانی است که میخواد شغل و حرفه شون در واقع کار فلسفی باشه. اما بخش هایی از معرفت شناسی، بخش هایی از مابعد طبیعه، بخش هایی از فلسفه زبان، بخش هایی از فلسفه ذهن، بخش هایی از فلسفه عمل،
و بخش‌هایی از فلسفه اخلاق که برش تاکید فراوان می‌کنم و بخش‌هایی از فلسفه دین، بخش‌هایی هستند که ما دیر یا زود، شهری باشیم یا روستایی، زن باشیم یا مرد، تحصیل کرده باشیم یا کمتر تحصیل کرده، در هر قرنی زندگی بکنیم، در هر جامعه‌ای، در هر فرهنگی، در هر تمدنی، در هر برهه تاریخی ما بهش نیاز داریم. و غیر از ادبیات و فلسفه یه قسم سومی هم وجود داره که روانشناسیه. ما یه بخش عظیمی از دستاوردهای روانشناسان رو همون باید به صورت آماتوری بدیم. این ستا چیزیست که دیگه اختصاص به من یا شما نداره. نه روانشناسی در این توصیه من اختصاص به گروهی داره، نه فلسفه و نه ادبیات. ما واقعا یه حد نصابی، یک کمینه ای از دانش فلسفی بشر و دانش روانشناختی بشر و دانش بشر که در ادبیات خودش رو جلوه‌گر کرده، اینو ما ازش گریزی نداریم. هر چه ندانیم یه جایی پامون به یه سنگی میخوره، یه جایی سرمون به یک واقعیتی میخوره و میفهمیم این که اینجا به مشکل برخوردیم به خاطر اینکه یه نکته ای رو که رمان نویسان جهان، شاعران جهان، فیلسوفان و یا روانشناسان بهش رسیده بودن ما ازش غفلت کردیم. من میخوام بگم این ستا دانش دانشیست که باید در همه مدارس، در همه آموزشگاه ها، از کودکستان گرفته تا عالی ترین مدارج دانشگاهی، باید همه این ستا دانش رو بدانن. و متاسفانه در فرهنگ لااقل کنونی جامعه ما جوانان تقریبا هیچ چیزی از این ستا یاد نمیگیرن. این ستا البته غیر از اون رشته ایست که ما به لحاظ شغل و حرفمون در پیش میگیریم در دانشگاه. این هم نکته بعد. نکته چهارمی که میخوام برش تاکید بکنم اینه که انسان برای خود ابرازگریش نیاز به یک شاخه هنری داره. ما هر کدوم باید یک شاخه هنری رو درش آماتور باشیم. نه برای این که من یک نی نواز استاد بشم، نه برای این که یک گیتاریست قوی بشم، نه برای این که یک شاعر یا یک داستان کوتاه نویس قوی بشم. همین مقدار که بتونم سلف اکسپرشن کنم، بتونم خود ابرازگری کنم، بتونم درد دل هام رو، درد هام رو، رنج هام رو، آرزو هام رو، توقعاتم رو، شکست هام رو یه جوری بتونم بیان بکنم، چاره جز این نیست که من به یکی از این شاخه های هنری، حالا چه هنر مکتوب که ازش تعبیر میکنیم به ادبیات، مثل داستان کوتاه نوشتن، رمان نوشتن، شعر گفتن، و چه هنرهای غیر مکتوب مثل موسیقی، نقاشی، عرض کنم که مجسمه سازی، معماری، عکاسی، سینما، تئاتر، آدم باید در یکی از این شاخه ها یک حالت آماتوری داشته باشه، اینقدر که فقط بتونه خودش رو در واقع تخلیه کنه و دشارج بکنه. چون حتما در زندگی هر کدام از ما روزی پیش خواهد آمد و جوانها الان اون رو ادراک نمی کنن که هیچ کس مخاطب نخواهید داشت و فقط باید برای خودتون رو سلف اکسپرشن داشته باشید، خود ابرازگری. و اما نکته پنجمی که میخوام بگم، و این نکته ممکنه خدا نکرده مورد سوء فهم قرار بگیره، این نکته است. زندگی برای این نیست که ما فقط تحصیلات و دانشگاهی داشته باشیم. ما نیامده ایم در اینجا مدرک دکترا فقط بگیریم و پست دکتر بشیم یا هر چیز دیگری. ما آمده ایم در اینجا یک زندگی خوب، خوش، ارزشمند داشته باشیم. اگر این خوب زندگی خوب، خوش، ارزشمند نیاز به تحصیلات هم داشت، به همون مقدار که نیاز به تحصیلات داره او باید تحصیلات میکنه. از این جهت میگفتم من از این نکته کمی حراسناکم که مورد سوء استفاده قرار بگیره که غالب جوانان ما چندان میلی به تحصیلات اصلا ندارن، عشقی به تحصیلات دانشگاهی ندارن. و کسی به شروعی که اصلا زندگی برای این نیست که متحصیل دانشگاهی باشیم، داشته باشیم، این ممکن مورد سوء استفاده قرار بگیره. من به اینا نمیگم، من به اونایی که فکر میکنن تمام زندگی در اینه که آدم لیسانسش رو تبدیل به فوق لیسانس بکنه و فوق لیسانسش رو تبدیل به دکتری بکنه و دکتریش رو تبدیل به پست دکتری بکنه، این خطای محضه. ما اومده این یک زندگی خوب، خوش، معنادار بکنیم. هر چیزی که این زندگی خوب، خوش، معنادار اقتضا کرد اونو باید داشته باشیم.
از جمله اگر تحصیلات دانشگاهی افتضاح کرد با همون مقدار داشته باشیم. این که همه زندگیمون رو تو قیف تحصیلات دانشگاهی بریزیم و این گشادگی زندگیمون رو تبدیل به یه تنگنا بکنیم، این بلیه ایست که اتفاقا جدیترین و سایترین جوانان ممکن مبتلا به این بلیه بشن. من برای همه جوانان روز و روزگاری بسیار خوبتر، خوشتر و ارزشمندتر از این روز و روزگار کنونی آرزو دارم. برای همشون بهترین آرزوها رو دارم. بسیار.